درود، امیدوارم حالتون خوب باشه. پیرو مباحثی که طی ماه گذشته خدمت شما ارائه دادیم مبنی بر عبور از دوران کربن محور یا پایان دورانی که بر اساس مصرف کربن شکل گرفته بود، میخواستم به چند مقوله اشاره کنم که در این باب میتونه پاسخی باشه برای ابهامات و سوالاتی که خیلی از مخاطبین در دایرکت و کامنت ها در موردش سوال کردن. اگر دوست داشته باشین در مورد به هر صورت پایان دوران کربن محور اطلاع بیشتری داشته باشین، ویدیویی که در لینک براتون در دیسکریپشن لینکش رو براتون میذارم میتونین اونجا به هر صورت ببینید و در اینستاگرام هم میتونین به 3 و 4 پست قبلی مراجعه کنید و مقداری در این باره صحبت کنید. این بحث برای کسانی هستش که اون ویدیوها رو دیدن و سوالشون پیش اومده که حالا با این الگوریتمی که ما در پیش رو داریم چه بایدها و چه نبایدهایی رو باید بدانیم و چه کار کنیم که بتونیم کمترین آسیب رو نسبت به تغییر بنیادی که در عرصه سیاسی، اقتصادی و فرهنگی جهان شروع شده و رخ خواهد داد به حال داشته باشیم، کمترین آسیب رو ببینیم. برای توضیح بیشتر یک مقاله‌ای رو می‌خواستم در موردش صحبت بدیم و در روی دیتیل ها صحبت کنیم که اصلا این پایان دوران کربن محوری به چه مفهومی هست و چه چیزهایی در چارت این بازی قرار میگیرن. برای این موضوع خواستم در این باب به این مقاله اشاره کنم که در مورد بخش‌های مختلفی که بیشترین کربن رو در این بازی به قول معروف تولید میکنن صحبت کنیم و اومده در چندین دایره به هر صورت توضیح داده که کدوم ها بیشترین کربن رو، کدوم خدمات و کدوم بخش ها بیشترین به حال کربن رو تولید میکنن. هر چقدر این دایره ای که به حال شغل شما، آینده شما، فعالیت شما به حال در اون هستش کوچیک‌تر باشه، ریسک کمتری داره و محدودیت های کمتری باش مواجه میشه. ولی مهمترین قضیه که اینجا اشاره شده این خدمات رفاهی هستش که بالاترین رنگ رو در این به هر صورت نمودار داره و خدمات رفاهی هم که به هر صورت مشخص هستش دیگه و خدماتی که باعث رفاه بشر میشه، آب، برق، گاز، خدمات به هر صورت حمل و نقل، خیلی از خدماتی که باعث خدمات رفاهی میشه. حالا در خیلی از مقوله هست ولی ما می‌خوایم اینجا کلیتش صحبت کنیم و برای اینکه حالا یه مقدارم بهتر چیز بشه من این رو ترجمهش رو میزنم که شاید بشه تو تصویر بهتر ببینید، ولی خب مطمئنا ترجمه‌ای که گوگل میکنه آنچنان مطلوب نیست. اینجا اومده رتبه بندی ها رو گفته و به هر صورت گفته اندیشکده S&P گلوبال این رو منتشر کرده و این اومده در مورد گازهای گلخانه‌ای صحبت کرده. به هر صورت این گرمایش هوا یک دروغی هست که ساختن برای اینکه این دوران کربن رو تمام کنن. یک اشاره هم بکنم، همونطور که ما قبلا گفتیم به علت عدم به هر صورت ارزشی که الان برای سرمایه گذاری برای استخراج نفت از منابع زیرزمینی هست، اینها نیازمند یک گپ 30 تا 50 ساله هستن. اینو که در برنامه قبل صحبت کردیم، نمیخوایم اینجا واردش بشیم که ویدیو طولانی نشه. برای اینکه این بحران رو کنترل کنن باید سناریو درست کنن و کارگردانیش کنن. سناریو گرمایش کره زمین هم این اصل این بازیه که الان از اکثر آدم ها بپرسیم که خب این که خیلی خوبه، آلودگی هوا کمتر میشه، ترافیک کمتر میشه، اینها یک واقعیت دروغینی هست که گفتن بله تاثیر داره ولی اصل بازی چیز دیگه ایه. حالا به این موضوعات اشاره کردیم، از اینجا عبور میکنیم، میخوایم ببینیم چه مقوله هایی در این چارت بزرگترین آسیب و محدودیت ها رو دارن. خب همونطوری که گفتم اولین چارت خدمات رفاهی هستش. همینطور که دیدین قیمت آب و برق و گاز حتی در داخل ایران هم نسبت به 5 سال پیش هر سال رشد داره و مهمترین مقوله‌اش اینه که تولید کننده های مستقل یا همون کارگاه های خصوصی رو هم به خاطر وزن مالیات و عوارض سنگین و سختی کار باعث شدن که خیلی از کارگاه ها
تولیدش رو متوقف کنن و یا ضمیمه شرکت‌های بزرگی بشن. مثلا چه میدونم شما یه رستورانی دارین، یک تولیدی دارین، اگر نتوانید رقابت کنید تو بازار، مجبورین جذب مثلا فروشگاه‌های زنجیره‌ای مثل رفاق بشین، یا مثل رستوران‌های زنجیره‌ای، حالا مثلا در خارج مکدونالد، KFC، یا کافی شاپ‌های مثل استارباکس. به هر صورت غول‌های بزرگ در حال بلعیدن اقتصادهای کوچک هستن. برای همین اینا رو آورده که بزرگترین، هر جا که قرار این بازی رو تغییر بدن، جزو ریسک هایی گذاشتن. یعنی شما اگر دقت کنید، خدمات رفاهی دقیقاً یعنی کیفیت زندگی شما هر روز باید کم و کمتر بشه نسبت به این فرهنگی که عادت کردیم. حالا شاید 100 سال پیش این نوع کیفیت زندگی بد بود تصورش، ولی الان ما همگی عادت کردیم. بعد عرضم به حضور شما که در بخش مواد هستش، به هر صورت اینا تولید مواد شیمیایی، مسائل ساختمانی، بسته‌بندی یا فلزات، معادن یکی دیگر از دومین بخش تولید کننده به حال کربن هستش. و شما اینو به دقت داشته باشید، امتیاز کربنی که از سال 2024 در خیلی از جهان به صورت آزمایشی شروع خواهد شد، جهانی خواهد شد و شما محدودیت‌های کربنی دارین و ماهانه مثلا یک واحدی از کربن رو به شما اجازه میدن که مصرف کنید، یا اگر بیش از اون هم مصرف کنید باید جریمه پرداخت کنید، یا اگر مصرف نکنید میتونید واحد کربن رو به کسانی که نیاز دارن بفروشین. به هر صورت این الگوریتمی هستش که مثل یارانه‌های بنزین که وقتی دادن کسی که نیاز نداشت به حال یارانه بنزینش رو میفروخت. حالا من اینو انگلیسیش کنم، فکر کنم فارسیش خیلی مفهومش بد بشه. بخش انرژی هستش که بخش صنعت هستش که خیلی از صنعت‌ها به هر صورت باید کنترل بشن. عرضم به حضور شما که بعد عرضم به یکی دیگه از مسائلی که صحبت کردیم ملک بودش که می‌بینیم این به حال تولید ملک، ساخت ملک و مستقلات، مدیریت املاک یکی دیگری از به هر صورت المان‌هایی هستش که در این چارت بهش پرداخته شده و این رو هم به عنوان تولید کننده‌های بزرگی کربن در سطح جهان شناخته میشن. امور مالی، خدمات ارتباطی و مراقبت‌های بهداشتی. جالب اینه که هلکرش از همه پایین‌تر، یعنی کسانی که مثلا حالا در بخش‌های دارویی بر صورت فعالیت میکنن یا بخش‌های مراقبتی از کم، یعنی تو این چارت پایین‌ترین کسانی هستن که بر صورت کربن تولید میکنن. آیتی، ریل استیت و بر صورت این بخش‌هایی بودش که حالا باید بدونین اگر قراره سرمایه گذاری کنید در این بخش‌ها یا اگر کارتون در این بخش‌ها هستش باید شیفت کنید، چون مطمئناً با قوانین سختی روبرو خواهید شد و این باعث خواهد شدش که تمام کشورها که معاهده پاریس رو امضا کردن این بخش‌ها رو کنترل کنن. و مهمترین بخشی که میگم در اینجا اهمیت داره و در این چارت و در این دایره خدمات رفاهی، یعنی انسان، خدماتی که قراره به انسان داده بشه کم و کمتر میشه. مطمئناً برق در داخل ایران هم همینطور خواهد شد که دیدیم در دوران روحانی این قضیه رو تست کردن و زمانی که در حال تولید بیت کوین بودن این قضیه رو تست کردن. یعنی برق رو در ایران روزانه مثلا مخصوصا در تابستان هر روز باید در یک منطقه برق میرفت و برق رو عملاً به این وضعی که دیدیم امتحان کردن و به حال آزمون و خطا کردن. به هر صورت همیشه گفتم مردم ایران جزو مردمانی هستن که همیشه هر تستی در جهان قرار انجام بشه در داخل ایران پیاده میشه. یعنی ایران و چند تا کشور دیگه هستن و به لطف حکومت شیعی که در ایران داریم این مسائل در ایران تست میشه. به حال نمونهش برق رو دیدیم و ما باید آماده باشیم برای گرانتر شدن مصرف انرژی و مثل برق و قطعی‌های برق احتمالی. و مهمتر یکی دیگه هستم که میتونه تأثیر بذاره رو اکثریت مصرف کالاهای اساسی است، مثل گوشت، مرغ، برنج، ذرت. اینها جزو آلنده ها حساب میشن و اینها تلاش میکنن با تغییر غذایی مردم و آوردن غذاهای تراریخته و آزمایشگاهی بشر باز محتاج به حال بخش مراقبت های بهداشتی بکنه. یعنی شما ببینید این چرخه رو که میان از اینجا بر صورت انگولکش میکنن، میگن مثلا گوشت قرمز یا گوشت ماهی و اینا باعث آلایندگی میشه، کشاورزی نباید بکنید، دامداری نباید بکنید. به خاطر این هستش که شما وقتی غذای طبیعی و ارگانیک بخورید نیازمند به بخش مراقبت‌های بهداشتی نمیشید.
ولی اگر این بخش به یک بخش ورشکسته است که عملا مثلا قبل از کرونا خیلی از سهام‌های این شرکت خیلی ارزششون پایین‌تر بود، ولی خب پشت پرده زمانی که قرار بود مثلا کرونا رو روی عرصه به حال سینمای جهان بیارن، شروع کردن به خرید سهام‌های شرکت‌های پزشکی و دیدیم که سودی که این شرکت‌ها طی 2 سالی که در اپیدمی کرونا بودیم میلیارد دلاری بود. یک مختصری بود در مورد عرضم به حضور شما در مورد بازی‌های کربن و پایان دوران کربن محور. خواستم اطلاع داشته باشین که در اون بخشی که قرار سرمایه گذاری کنین یا کار میخواین بکنید، باید ببینید که در کدوم کاتگوری قرار میگیره و اگر در کاتگوری هایی هستش که بر صورت تولید کربنش بیش از حد استاندارد باشه، عملا سرمایه گذاریش باطله. دقیقا مثل سرمایه گذاری احمقانه‌ای که جمهوری اسلامی در صنعت تولید فولاد مثلا کرده، مثلا این همه هزینه کرد و مملکت رو آمدانه خشک کردن به خاطر صنعت فولاد و الان می‌بینید جزو آلاینده ها هست. کشاورزی هم در داخل ایران دیدیم کنترل شده بودش و به خاطر نادانی که البته با دانش کافی شما، یعنی ببینید طی 40 سال توانستن تمام منابع زیرزمینی رو نابود کنن، منابع آبی رو در خشک کنن، یعنی عملا یه برنامه حساب شده بود که مثلا نمونهش دریاچه ارومیه می‌بینیم که الان به حال صحبت‌هایی هستش از استخراج منابع معدنی از اون دریاچه و عملا زیست محیط انسان رو تغییر دادن با سدسازی‌های احمقانه، باعث شدن که محیط زیست تغییر کنه و با شروع کردن و درست کردن نیروگاه‌های هسته‌ای و که به هر صورت نیروگاه‌های هسته‌ای رو یاد داشته باشین نیازمند آب فراوان هست و پساب‌های اینا به هر حال دور از چشم من و شما به محیط زیست سرازیر شد و یکی از عامل‌های مهم سرطان در داخل ایران که از دهه 80 رشد کردش همین تغییر محیط زیست و سموم هسته‌ای بود و به حال بیولوژیکی بودش که وارد طبیعت شد. شما وقتی چرخه طبیعت رو، چرخه زندگی انسان رو بخواید تغییر بدی، ناخودآگاه باعث میشی که بحران‌ها و مریضی‌های سراغ انسان بیاد و می‌بینیم که این وضعیت در داخل ایران رخ داده.